الو. نه همین چند دقیقه پیش پا شدم. نه بابا مشکلی نیست. من میام. دارم سعیمو میکنم. خب دیگه چیکار کنم؟ تو که خودت میدونی حال مادر جان خوب نیست. وای خدا. آره من دکتر نیستم ولی نمیتونم مادر جان تو این حال ول کنم. خواهشاً سعی کن درک کنی دیگه. بابا تو همچین مشکل بزرگی رو درک نمی کنی؟ پس باشه دعا کن مادر جان بمیره. باشه آروم باش. ببین چی میگم. من اونجا کسی منتظرته؟ به تو ربطی داره؟ نه فقط همین جوری دارم میپرسم. پس دوباره از اینجور سوالا از من نپرس باشه؟ این زندگی خودمه. اصلاً خوشم نمیاد کس دیگه ای توی زندگیم دخالت کنه. فهمیدی چی گفتم؟ برای نهار برات برگر درست کردم. وقتی ساعت زنگ زد اول غذاتو بخور بعد داروهاتو. راستی دیروز شیر دستشویی رو باز گذاشته بودی. امروز از این کارا نکن وگرنه منبع خالی میشه. باشه. داری کجا میری؟ میرم پیش دوستم. کدوم دوسته جمال؟ الان وایسا. وقتی درست یادت اومد بعد میری. نه الان باید برم. نه جمال هنوز حتی یادت هم نمیاد دوستت کجاست. مریم تو باز چیزی یادت افتاد؟ برگر. برگر؟ جایی که کار میکردم اونجا آدما میومدن از این برگرها بخورن. یعنی تو یه رستوران کار میکردی؟ جمال تو کدوم رستوران کار میکردی؟ به هم بگو جمال تو کدوم رستوران کار میکردی؟